کندلستیک، نمودار شمعی. یکی دیگر از روش‌هایی که قصد دارم شما رو باش آشنا بکنم در تحلیل بازارهای مالی کالا یا سهام، در واقع روش دیرینه‌ای است که ژاپنی‌ها طی چند صد سال گذشته از اون استفاده کردن و الان تقریبا یکی از محبوب ترین روش‌هایی هستش که دست‌اندرکاران در بورس‌ها و بازارهای مالی از اون استفاده می‌کنن. در این روشی است که به اون نمودار شمعی، بررسی پترن ها یا الگوهای شمعی گفته میشه. این روش قبلها وجود داشته، ولی هول و هوش 400 سال پیش آقایی به اسم هامادا که در شهر ساکاتا از توابع توکیو زندگی میکرده این رو سر و سامون داده و به نوع مدرن و جدیدش شکل داده. همونجور که میدونید در کشور ژاپن برنج و نمک از مواردی بوده که بسیار مورد توجه بوده و جزء کالاهای بورسی بوده و تشخیص قیمت اون برای ژاپنی‌ها خیلی مهم بوده. ژاپنی‌ها روشی رو در واقع تو این مورد اختراع میکنن یا پیدا میکنن که معروف میشه بعدها به نمودار شمعی، چرا که شمع است، شبیه شمع این نمودار و تحلیل هایی که روی اون انجام میشه بر اون اساس است. در واقع این یک روش ریاضی خالص نیست، یک روش هنری است. در واقع هنری است که برای تشخیص بازار استفاده می‌کردن. آقای هامادا از این روش برای تشخیص برنج، قیمت برنج در آینده استفاده می‌کرده. از این طریق بسیار ثروتمند شده. از طریق خرید و فروش برنج میتونسته تشخیص بده که سقف قیمت برنج در ژاپن کی هست و چه جوری هست و کی اتفاق میفته. برنج‌هاشو میفروخته و تو کف قیمت برنج می‌خریده و میدونید که خیلی از کارتون ها و خیلی فیلم سینمایی ها هم در این مورد ساخته شده از ایشون که نشون میده که به چه صورت ثروتی رو به دست آورده که حتی انقدر ثروتش زیاد بوده که روی دولت‌های منطقه‌ای هم در اون زمان در ژاپن تسلط داشته و کار انجام میداده. کارتون‌های مشهوری تو این زمینه مثل کیوسان و غیره هم وجود داره که اون شخص برنج فروش در واقع همون ایشون هستش که ثروت زیادی رو هم داشته. بسیار خوب، میخوام توضیح خدمتون بدم و این توضیحات رو با اشکالی که هستش در خدمتون میگم. همونجور که میدونید نمودارهایی که روش قیمت و زمان، یعنی ما در واقع نموداری داریم که یکی از محورش قیمت هست و محور دیگرش زمان هست که قیمت یک کالا مثل فرضاً گندم، جو، طلا یا چیزهای شبیه این رو شما با به ازای زمان دارید. قیمت رو میتونیم به یک حالت نشون بدیم. حالت اول این هستش که نمودار ما خطی است، یعنی نقاط قیمت ما به ازای زمان رو روی چارت مشخص میکنیم و اونها رو به هم از طریق خط وصل میکنیم. نمودار خطی در واقع اینجا به دست میاد. یکی نمودار دیگه هم که وجود داره همون نمودار شمعی است که من اینجا خدمتون عرض میکنم و توضیحاتی رو میدم. بعداً به نمونه‌ای از روش‌هایی که به اصطلاح تحلیل بازار بر اون مبنا شکل گرفته رو خدمتون خواهم گفت. الان شما میبینید ما چارت طلا رو اینجا داریم، نمودار طلا رو داریم که نمودار خطی اون که الان بزرگ میکنم براتون به این صورت هست که از هر زمانی نقطه‌ای رو مشخص میکنه و از وصل کردن این نقاط به یکدیگه شما نمودار خطی رو میبینید. حالا اگر اینها رو ما داخل بسته‌های زمانی بررسی بکنیم، مثلا بسته 1 ساعته، 4 ساعته، 1 روزه و تو این بسته زمانی ما نقاطی رو مشخص بکنیم که نقاط ورود به زمان مورد نظر، خروج به زمان و حد اکثر و حد اقل هست، ما به نمودار شمعی برسیم. مثالی بزنم خدمتون. ممکن استش که بحث بشود که آقا سکه طلا مثلا ممکنه که گرمی، سکه طلا ممکن است که دونه‌ای فرضاً 10,000 تومان هست امروز. شما میبینید که خب امروز سکه طلا 10,000 تومان بود ولی اطلاعات دیگه ای من مابزاش ندارم. ولی اگر به من بگن امروز سکه 10,000 تومان بود و افزایش پیدا کرد تا 11,000 تومان و بعد کاهش پیدا کرد تا 9,000 تومان و آخر روز 10,200 تومان بسته شد،
اطلاعات بیشتری در اختیار من قرار میگیره و من میتونم تحلیل بهتری داشته باشم. در واقع کندل استیک چیزی جز این نیست که نمونهشو اینجا خدمتتون نشون میدم. توی نمودار یک شمع است که الان بزرگش بکنم میبینید. شما شمعی رو دارید، نمودار شمعی رو دارید که از قسمت‌های مختلف تشکیل شده. اونهایی که تو خالی هستن بالا رو و اونهایی که پایین رو به اصطلاح تو پر هستن پایین رو نشونه. یعنی در این مقطع قیمت یک ساعت افزایش داشته و بعد کاهش داشته. حالا ما به این یک ساعتی که داخلش هستیم بعد نگاه میکنیم. در واقع قیمت در بخش پایینی باز شده. قیمت در این مقطع قیمت طلا 1351.43 به ازای هر اونس بوده. مینیمم قیمتی که تو اون ساعت وجود داشته 1351.21. ماکسیموم قیمتی که وجود داشته 1359.40 سنت دلار و زمانی هم که به اصطلاح قیمت در اون یک ساعت بسته شده 1356.60 سنت بوده. شما با یک شمع روبرو هستید که همونجوری که اسم خیلی کنم بدنه شمع هست که اصطلاحاً به اون بدنه یا بادی میگن. اجزایی در قسمت بالا و پایین شمع ها میبینید وجود داره که به اینها اصطلاحاً شادو سایه یا تیلز دوم میگن که در واقع دوم شمع هستش. نقطه‌ای که قیمت در اون باز شده بهش میگن اوپن کندل. موقعیتی که بسته شده بهش میگن کلوز کندل که اگر اوپن پایین تر از کلوز در اون واحد زمانی باشه شمع بالا رو و اگر اوپن بالاتر از کلوز باشه در اون واحد زمانی شمع پایین رو هست. در واقع قسمت هایی که یک شمع داره این هستش که تو اون واحد زمانی کی باز شده، کی بسته شده، ماکسیموم تا کجا رفته و برگشته، مینیموم تا کجا اومده، شمع بالا رو بوده یا پایین رو. در واقع نموداری است که داده ها و اطلاعات آماری بازار رو در واحد زمان به گراف تبدیل کرده. گرافیکه. اونجایی که ما معمولاً با گرافیک راحت‌تر هستیم، چشممون نمودارهایی رو که گرافیکی به ما اطلاعات رو نشون میده بهتر به اونها عادت داره. میبینیم که این نمودار یکی از محبوب ترین نمودارها هستش در سطح بازارها و خیلی کاربردهای عامه پسندانه تری نسبت به نمودار خطی داره. در واقع تحلیل ها هم بر همین مبنا شکل میگیره. مثال بگم خدمتون، اگر که ما مقطع زمانی مثل یک روز رو داشته باشیم در بازار طلا، طی این یک روز شما مشاهده می‌فرمایید که قیمت توی بازه‌های زمانی مختلف حرکت کرده، یعنی نوسان قیمت زیاد بوده. وقتی که نوسان قیمت زیاده یعنی شادوها بلنده، دمها بلنده، ما با یک بازار متلاطم روبرو هستیم و زمانی که شادوها خیلی کوتاه است با بازاری که زیاد متلاطم نیست ولی قدرت توش جهت‌دار هست مواجه میشیم. مثل در واقع این نمودار نگاه کنید، اوپن کندل پایین هست و به شدت قیمت طلا افزایش پیدا کرده. این نشون میده که بازار یک طرفه بوده، بالا رو بوده یا بالعکسش پایین رو بوده و نوسان قیمت زیاد نبوده بلکه در یک جهت حرکت زیادی رو داشتیم. اینها تفاسیر گوناگونی رو به ما میدن، یعنی نحوه نگرش ما به سیستم کندل استیک، به نمودار کندلی، به نمودار شمعی نشون میده که ما میتوانیم برداشت‌های خاص خودمون رو بکنیم. مثال ساده میزنم خدمتون، قیمت گندم طی یک سال ممکن است افزایش بسیار زیادی داشته، کاهش خیلی زیادی هم داشته، ولی اول تا آخر سال قیمتش تفاوت نکرده. این نشون میده که در این بازار تعادل نیروها در مقاطعی به هم خورده طی یک سال که افزایش و کاهش قیمت ایجاد کرده، ولی نهایتا این نیروها با هم دیگه برابر بودن. جای دیگه طی یک سال نگاه می‌کنیم این گندم به شدت افزایش قیمت داشته و در پایان سال ما با قیمت زیاد گندم یا قیمت کم گندم روبرو میشیم. در واقع این روح کندل، روح نمودار شمعی رو به ما نشون میده که با شناختن این روح و با دونستن این شرایط که
چجوری یک کندل شکل میگیره؟ ما میتونیم پیش بینی بکنیم، راهکارهای مختلفی رو به دست بیاریم از موقعیت در واقع جدید بازار. این جنبه‌های شگفت انگیز و جالبی از روش‌های تحلیل توسط این روش ژاپنی هست که انشالله در سری بعد و در موارد بعدی توضیحات بیشتری در رابطه با کندل شناسی و محاسبات اون و تحلیل از طریق کندل رو خدمتتون عرض خواهم کرد. انشالله تا اون زمان امیدوارم اطلاعاتی که خدمتتون داده شده باشه فعلا برای آشنایی شما کافی باشه. متشکرم.